یک شهر فریاد میزند آری، اما پرندهی بر بام برجکی کهنه فریاد میزند نه. این را احمد رضا یک قرن پیش گفت، آن روزها که شعر همرنگ با شعار پایان عشق بود. احمد رضا فریاد کرده بود چونان پرنس اگزوپری تنها بود، با آنکه قلب و جان و جهانش اندوهدار قصه ماها بود. حالا با مرگ سرخ و زرد ما در هجوم باد سیاه دوباره ایم. اسلام ناب در وجه ترسناک ولایت همراه با جنایت ما را چنان محاصره کرده است چندان که اعتدال ترنم را از یاد برده ایم. احمد رضا ولی در واژه‌های روشن آوازش می‌خواند یک شهر فریاد می‌زند آری، یک شهر فریاد می‌زند آری، اما کبوتری بر بام برجکی کهنه می‌گوید نه. علیرضا نوری‌زاده، چهارشنبه سوم اردیبهشت ماه 23 آوریل به شما سلام می‌کنم. اشارم به شعر احمد رضا احمدی بود و احمد رضا احمدی وقتی این شعر رو گفت ما همه در گیر و دار شعار و شعرهای خیلی انقلابی بودیم و احمد رضا عمیق‌تر از ما دنیا رو می‌دید. از راه دور هزاران سال فاصله به شاعر بزرگ وطنم میگویم درود و اشاره‌ای به شعر او کردم، چون واقعا در ایران امروز کبوتران خسته هستند که کنار برج کهنه می آیند و به قدرت مسلط زمانه می گویند نه. می خواهم شروع کنم با خسرو خوبان. خسرو خوبان رو خب کاملا بنده معرفی کردم براتون، یا آخوندی طلبه‌ای که در قم دوستاش بهش بگن خسی جون و خسرو خوبان. آقای خمینی که برگشت این دید اوضاع خیلی خرابه، به هر حال سوابق و اسم و اینا میتونه باعث درد سرش بشه، رفت و خب گفت چه اسمی انتخاب بکنه؟ روح الله اسم باب روز ارباب روح الله، یه حسین هم میذاریم جنبش، یانش هم میزنیم و حسینیان تموم شد، شد حسینیان. اونتا چون در وجودش و در روحش و در همه جا آدمی بود مستعد برای جنایت، رفت تو وزارت اطلاعات و تو دستگاه امنیتی و کمیته و سپاه و امنیت خانه سپاه و غیره، بعدن هم یه مرکز اسناد انقلاب اسلامی رو بهش دادن چون از اون طریق بتونه باجگیری کنه و آدم رو اذیت کنه. به هر حال مرد شوخ و شنگی هم از اهل حال، خیلی هم ازش تعریف میکنن، اهل ساز و آواز و جلسات شبانه و گعده های آنچنانی است. حالا ایشون زمان احمدی نژاد قطبش رو پیدا کرده بود، وجود تحفه آرادان رو که میدید قلبش وامیستاد. روحانی که اومد خب بهش برخورد، چیه ما از حسن آقا کمتره؟ تازه ما هم آدم کشتیم، هم خفه کردیم. خودش هم اعتراف کرد بعد از قتل‌های زنجیری تو اون سخنرانی معروفش در مشهد که به بندم زد که بله نوری‌زاده با ما بود و اینا، در همونجا اعتراف کرد گفت خودمون موقع آدم کشتیم. و رفیق سعید امامی بود تو اینش که مهم بود که حداقل رفاقتشو نشون داد، مثل بعضیا نبود که همسر سعید امامی ندیمه همسرشون بود، به سعید امامی میگفت سعید جان، بعد خودش گفت سریعتر واجبی خورش کنید که دهانش باز نشه. این حداقل معرفت داشت، پای یارو ایستاد، ختمش رفت، دستی به سر بچه هاش کشید، شنیدم کمکشون هم کرد. مرکز اسناد انقلاب اسلامی هم داره و یعنی آرشیو اطلاعات ساواک و غیره ایشون دستشه و اسناد دیگر، کار نان و آبداری هم هست. حالا ایشون یه دفعه در مجلس بند پاره کرد. چی گفت؟ که اگر آنچه را گفته راست باشه وای به حال آقای روحانی، و اگر آنچه که گفته دروغ باشه بازم وای به حال آقای روحانی.
ایشون میگه آقا اصلا بانک مرکزی این 4.5 میلیارد که قرار بود آمریکایی یا اروپایی به ما بدن بعد از اینکه بچه خوبی شدیم سانتر فیوژا رو بستیم، این پول رو ما اصلا ندادن. به همین دلیلم تورم سر جاشه، گرونی ها سر جاشه. و اشاره میکنه که بله، ایشون میفرمایند که هیچ تحول اساسی هم صورت نگرفته، گرانیش سر جاشه، هیچ کاری هم لکه آقایم که میگفت 100 روزه من انقلاب میکنم ناکامه، هیچ کاری انجام نداد. و قرار بود که 4.2 میلیارد دلار از درآمدهای بلوک شده آزاد بشه، به بانک مرکزی داده بشه. کجاست این پولا؟ بعد شعار دیگر آقای روحانی را میگه، آقای رئیس جمهور قرار بود هم چرخ زندگی مردم رو بچرخونه هم سانتریفیوژا. چرخ زندگی مردم میچرخد، نه بهتر از قبل بلکه بدتر. یعنی باز یاد احمدی نژاد شو میکنه. اما آنچه لنگ میچرخد سانتریفیوژا است که منتظر فرمان توقفی. یعنی معلوم این آقایون اعتراض دارن به ولی فقیه که آقا جان تو چرا موافقت کردی با این قرارداد؟ ما اعتراض داریم، ما بمب میخوایم، حالا تو چرا به خاطر بقای خودت اومدی پدر ما رو دربردی؟ بعد ایشون گیر میده به خانواده رئیس جمهور. یعنی کاری که آقای احمدی نژاد باب کرد، اینا یه حرمتی برای همسر و خانواده و اینا قائل بودن، البته نه برای مخالفانشون. با مخالفانشون دیدیم چی کار کردن در زندان اوین و چه اعمال ناشایست غیر اخلاقی انجام دادن. من مواردش رو براتون گفتم، در زندان شیراز چه کردن و اون بانویی که همسرش جلاد وزارت اطلاعات بود و این جنایات رو کرده بود و به خصوص اون دختر مشهدی رو شب اعدام مورد تعرض قرار داده بود، این بانوی بزرگوار شوهرها رو پرد کرد از خونه بیرون و بچه ها به روی او توف کردن و گفتن ما پدر جنایتکار نمیخوایم و رفت اون آدم رو گم و گور شد. به هر حال اینا رعایت میکردن در مورد خداشون. اما حالا آقای حسینیان اومده یقه گرفته. به چه حد دلیل خانم جنابالی مهمونی در کاخ سعدآباد میده به مناسبت تولد فاطمه زهرا و از بیت المال اونجوری خرج میکنه؟ آیا میتوان شعار صرفه‌جویی در مصرف و پیشنهاد انصراف از دادن یارانه به مردم داد و در کاخ سعدآباد به عنوان روز زن میهمانی اشرافی گرفت و از بیت المال هزینه کرد؟ خدا قسم خانوما اینا اگر مجال بهشون بدین 100 برابر از ملکه های ایران میخوان مجللتر و با شکوه‌تر بیان بیرون. اینا گفت حوز نمیبینن، دریا و اینا رو ول کن، اونو ببینن که خودکشی میکنن، اما حوز هم نمیبینن و الا خوب بردن پشتک و پارو و پشتک و وارو بزنن توی آب. دفتر ریاست جمهوری جواب میده، میگه که در با رعایت تمام جنبه های شرع مقدس و شؤونی که مجالسی از این دست دارند، تعدادی از دختران خردسال به شادمانی پرداختن و نمونه هایی از پوشش و حجاب زنان اقوام مختلف ایرانی در ادوار و مناطق مختلف به نمایش دارن. ببینید دو تفکر رو برو هم، یکی میگه آقا من باید بزنم بیرون، بریم بیرون رها کنیم این بازی ها رو، ما تو قرن 2 هجری که نیستیم. اون وقت هم تازه شما نگاه کن دربار هارون الرشید چه خبر بوده، کدوم یکی از پادشاهان ایران و عرب و غیره چادر سر زناشون میکردن و اینجوری؟ نه از این حرفا نبود. دربار عثمانی ها رو ببینید چه خبر بوده. و این بساط تزویر و تظاهری که این رژیم راه انداخته خب غیر قابل تحمله. خب بعضیا مثل آقای خاتمی یا روحانی، همسر آقای خاتمی، همسر روحانی، اینا خواستن یه خود تحول ایجاد کنن. تو همین مهمونی همسران سفرای خارجی رو دعوت کرده بودن، یه نمایشگاه مد در واقع بود، ولی خب نمیشه دیگه. خب با این حساب نمیشه سیاحت رو در ایران برپا کرد. توریست به ایران بیاد برای چی؟ توریست بیاد چی رو ببینه؟ البته یک بازیایی هم این وسط میشه برای جلب سیاح، منتها به زبان عربی نه فارسی، به زبان انگلیسی. نگاه کنی این فیلم تهرانه، اینجا نه نیویورک نه پاریس نه لندن، This is Tehran. پا
پایتخت جمهوری ولایت فقیه. نگاه کنید. رژیم میخواد با این مردم، با این جوونا مثلا معیارهای خودش رو برقرار بکنه. واقعا من گاهی اوقات به نادانی و جهل سران این رژیم واقعا فکر میکنم. ببینیم آقای بهشتی چی میگه. ببینیم یکی از آدمای خودشون که نسبتا روشنفکتره، تو کار سینما بوده، تو کار توریسم بوده، بین اون رأی مشایی هم می‌خواست همین کارا رو بکنه، می‌خواست ایران رو درآمدزا بکنه. ایران میتونه یکی از پردرآمدترین کشورهای منطقه از صنعت توریسم بشه. ببینیم ترک‌ها چیکار کردن، تونسی‌ها، مصری‌ها، غیره. اسلام‌ناب البته می‌خواست بیاد اونجا هم مثل ایران بکنه، اما خوشبختانه با پوزه خورد زمین و شکست خورد. ولی ببینیم آقای بهشتی چی میگه، حرفاش منطقیه. ببین کی میاد ایران الان، گوش بدید. یه جو گردشگری ما داریم، من شما بزنم گردشگری عشرتی. متاسفانه کسانی که مخالف رونق گردشگری در کشور هستن، تنها تصورشون از گردشگری، گردشگری عشرتیست. یعنی فکر میکنن گردشگری یعنی این، یعنی که دخترها با بیکینی کنار دریا قدم بزنن، یعنی یه ده جوان مثلا عرق بخورن، یعنی کارا بکنن، این اسمش گردشگری. خب طبیعیه که این چیز خوبی نیست، این مغایره با ارزش‌های دینی ماست، این مغایره با ارزش‌های مثلا فرهنگی ماست. خب واقعا نگاه بکنیم ببینیم کشور ما اصلا ظرفیت جذب همچین گردشگری رو داره؟ یعنی همچین آدمایی هستن که همچین تقاضایی در حوزه گردشگری داشته باشن در اروپا، امریکا، جای دیگه؟ آیا دیوانن ایران انتخاب بکنن در شرایطی که در کشورهای دیگه خیلی ارزان‌تر، خیلی بهتر اون خدماتی که میخوان بهشون ارائه میشه؟ ایران که اصلا جای جذابی واسه این نیست. حالا تو ذهنیت اون شما برید، ایران اصلا یک کشور پرمخاطره است برای سفر. یعنی ادونچر توریست فقط به این کشور فقط میاد. اصلا که صحبت از توسعه گردش کرد. بله، یعنی واقعا ادونچر توریست. چهار تا پیرزن پیرمرد سوئدی و آلمانی و اینا پاشن برن، معلومه توریست میاد، میگه دیوانه است بیاد ایران. میره شرم الشیخ، مایوش هم میپوشه، مشروبش هم میخوره، هیچ کم بهش کاری نداره. و این آقای بهشتی باید اینو بدونه، ایران 30-40 سال به یکی از به خصوص اون آخری ها که کیش هم درست شده بود، از جذابترین مراکز توریستی دنیا بود. هواپیما کنکورد مسافر رو از فرانسه میورد به کیش برای یه هفته.
نمیدونم چند هزار فرانک اون وقت میدادن. ایران جذابیت داره، هر گوشه ایران. شما الان نمیخواد مایه دو تیکه رو، اون که معلومه نمیاد، ولی حداقل شما اینو در نظر بگیرید، مایه دو تیکه نمیخواد، شما اینو در نظر بگیرید که توریست که به ایران میاد سلامت باشه، نگران نباشه. توریست که ما این سیم میفته همینجوری پشت گردن اون، ببخشیم بنده من دستم میره این سیم رو بندازم عقب. باری توریست های آمریکایی اون زمانی که آقای خاتمی اومد یه عده بلند شدن اومدن، اتوبوسشون رو سنگ زدن، خواستن گروگان بگیرن، فرار کردن رفتن دیگه نیومدن. معلومه توریست نمیاد. شما فکر کنید 40 میلیون توریست میره به ترکیه، چه درآمدی برای کشور ایجاد میکنه، چقدر کار ایجاد میکنه. الان افغانستان هم میرن، عراق هم میرن. عراق توریست مذهبی داره با وجود که امنیت نداره، و توریست دیگه هم داره. ما چی کار داریم میکنیم؟ دبی رو نگاه کنیم خجالت بکشیم. کی شما زمانی ساختیم که دبی بیابون بود؟ جاهای مختلف ایران، شما از بلوچستان بگیرید تا جلفا، از اون ور از آبادان بگیرید تا سرخس، هر نوع آب و هوایی رو داریم. میشه در ایران اسکی کرد و دریا رفت. دریاچه های زیبایی که تو کردستان داریم، شمال جنگلایی که داریم، همون جنگل ناهارخوران آدم بره. واقعا چند روز پیش به محمد میگفتم، سفریان چون اهل اونجاست، گفتم واقعا چقدر دلم تنگ شده یه دور برم تو این جنگل ناهارخوران را برم. چقدر زیبا درست کرده بودن، جا به جا مثل پارکای اینجا، وسائل پختن کباب و آتیش ریختن و همه چی اونجا فراهم بود. و یک رژیم نادان جاهل بیاد پولای مملکت رو برای بده به سوریه. نگاه کنید، دیروزم اشاره کردم بهش، این مردک فرمانده کل سپاه پاسدارانه، عزیز جعفری، که از جنونش در جبهه ها داستان ها تعریف میکنه، و این آقا میاد میگه افتخار میکنیم که به سوریه داریم کمک میکنیم، افتخار میکنیم از مقاومت سوریه. مقاومت سوریه نیست، مقاومت بشار اسد جنایتکاره. میگه افتخار میکنیم که داریم کمک میکنیم، افتخار میکنیم بچه ها رو میکشیم، به زن ها تجاوز اونجا میشه، ما افتخار میکنیم، افتخار میکنیم شهرها ویران میشه، افتخار میکنیم روی سر مردم بیگناه مواد شیمیایی میریزن. نگاش کن آقای سردار کل، اینقدر جلوش میکروفون چیدن که آدم حیرت میکنه همین میکروفون رو برای چی چیدن. همین کانالای چپ و راست جمهوری ولایت فقیه به عربی و فارسی و غیر، البته آرتی رو هم میبینید، راشن تودی و راشیا تودی و الجزیره هم هست و یه سری جاهای دیگه هم هست که حالا سردار محترمه چه اسخاراتی میکنه تکان دهند. بله، داستان یارانه ظاهرا در تناقضات آشکار جمهوری اسلامی، از یه طرف میاد میگه آقای شریعت مداری معاون رئیس جمهوری و معاون اسبق وزارت اطلاعات از امنیتی‌های دبش جمهوری اسلامی، میگه که 92.1% برای یارانه نقدی ثبت نام کرد. خب دیروز خودتون شنید وزیر اقتصادمون میگه ما اینجوری پیش بینی کردیم، آمار گرفتیم، اینا 10 میلیون نفر ایرانی ثروتمنده. خب این با 92.1 چه همخوانی داره؟ 10 میلیون نفر اگر ثروتمندن، پس این 92.1 چه ثبت نام کردن؟ نگاه کن، نگاه. ما یک نظرسنجی از افکار عمومی کردیم در مورد اجرای مرحله دوم تفنگ یارانه‌ها. نظرسنجی ما نشون میداد که خیلی نظرسنجی ارزشمندی است، می‌خوام در ادامه راه هم خیلی کمک می‌کنه به ما. اطلاعات بسیار زی قیمتی رو در اختیار ما قرار داد، نشون داد که تقریبا شاید بیش از 90% مردم، 91.2% از مردم رسما اعلام می‌کنن که ما در ثبت نام شرکت خواهیم کرد. خب یعنی چی؟ خیلی جالبه، 92.1% شرکت میکنن، یعنی اینا یارانه میخوان. پس طرح شما غلط بود.
آقای باهنرم که دیروز میدید میگفت بله ما بریم از گمرک بپرسیم که کی مثلا ماشین 1 میلیاردی سوار میشه. هیچ مشکل نیست. هر کدوم از نمایندگان مجلس، از مقامات، از مسئولان، آقازاده خودشون، خانمزادهشون، دامادشون، عروسشون، فامیلاشون، اینا رو تو اون لیست بنویسن بدن، چقدر کشور ما آسوده میشه و اونایی که واقعا مستحق هستن یارانه رو دریافت خواهند کرد. میگم در آدم وقتی چون نیک بنگری همه تزویر میکنه. آقای ظریف رو که میدیدم با آقای لاوروف برمیگشتم به یادداشت‌های مهذب الدوله کاظمی باقرخان، وقتی میره مسکو اونجوری پذیرایش میکنه، بعد میره اونجا مولوتوف میبینتش، بعد میره استالین رفته جنوب فرانسه میره با معاونش صحبت میکنه، با سران کرملین، چه احترامی برای، چه مهمونی برایش تو کرملین میدن. بعد میره در پتروگراد، در چه باز ازش پذیرایی میکنن، قصرها رو نشونش میدن، همینجوری تو راه میاد هر جا میره. بعد چقدر ایران معتبره، همه جا جنرال کنسول داره و میتونه روسا رو بهشون بقبولونه که اون ماده 6 رو از قرارداد بردارن، قرارداد 1921. متاسفانه به خاطر اینکه برکنار میشه این کار انجام نمیشه و بعدن روسا به استناد همین اومدن آذربایجان رو اشغال کردن. وقت الان ظریف رفته اونجا راجبی چی حرف بزنه؟ نظام حقوقی دریای مازندران. آقای ظریف اگر ذره‌ای به وطنت علاقه داری باید گریبان روسا رو بگیری. دریاچه‌ای که بالمناسبه بین ما و روسا بود، به این معنا بالمناسبه که چون دریاچه‌ای بود که هم از ایران آب بهش می‌ریخت هم از روسیه، ما حق کشتیرانی توش داشتیم، آبهای بیطرف وسط داشتیم، از اون مرز دریایی که رد می شدی اون وسط ما حق کشتیرانی تا اون آخرش داشتیم و روسا هم داشتن. اومدن، پدری مرد، 4 تا بچه داشت، گفت آقا من یک اینجای زمینی که دارم با شما همسایه عزیزم، این زمین با همدیگه مشترک بودیم، اما الان که من مردم، بابا مرده، ما 4 تا بچه ها میخواییم کل اینو تقسیم بکنیم بین خودمون. اه چرا کلشو؟ ما سهم خودمونو داشتیم، کلو تقسیم کردن که به ما 11.5% برسیم، حتی نه 20%. درنگی کوتاهی میکنیم و باز میکردیم. دل خواه ندارم، من در دو جهان
حسرت دیدار تو انقدر خمارم، در حسرت دیدار تو انقدر خمارم، انقدر که شب تا به سهرگاه شمارم، انقدر که شب تا به سهرگاه شمارم. ای دل بر دیوانه ما بر جور بکارم، ای دل بر دیوانه ما بر جور بکارم، من در دو جهان غیر تو دل خواه ندارم، من در دو جهان غیر تو دل خواه بله. آقای مطهری راست میگه، درود مجدد. میگه که این نمایندگان جرأت نمیکنن حتی در نطقاشون یه اشاره به وضع موسوی و کروبی بکنن، چون میترسن داستانی که برای نمایندگان دوره ششم پیش اومد، 100 تا نماینده برای رهبر راجع برنامه اتمی نامه نوشتن و بعد حذف شدن. و به اعتقاد آقای مطهری فتنه زمانی آغاز شد که رهبر گفت دلش با احمدی نژاد یکیه. تو دانشگاه صنعتی داشت اصفهان صحبت میکرد. بله، میگه ادامه دولت احمدی نژاد سم مهلکی برای کشور بود. و میگه بله، اون زمانی که رهبر فرمودن که خلاصه دلشون با ما یکی هست، تمام شد. فتنه اون وقت شروع شد. مطهری میگه شخصا به دنبال این بودم که اصولگرایان بر روی دکتر ولایتی اجماع کنند و حتی موافقت آقایان خاتمی و هاشمی را هم گرفته بودم، اما به یک باره عده کاسه داغ‌تر از آش گفتند که دل آقا با احمدی نژاد است و این شروع فتنه بود. بله، آقای مطهری راست میگه، جز اهل بیت دیگه. به هر حال ایشون اخو زوجه آقای علی لاریجانی رئیس پارلمان، جانشین سردار فاخر حکمت و مؤتمر الملک پیرنی است. بله، باید به هر حال ببینیم دیگه. آقای هاشمی رفسنجانی دیدار مفصلی با سفیر سعودی داشتند. دوباره دعوتی از جانب ملک عبدالله از آقای هاشمی رفسنجانی که دوران جدید روابط تهران و ریاض در واقع از زمان پایان ریاست جمهوریشون شروع شد و بعد آقای خاتمی آمد و اون روابط استثنایی و ویژه رو تدارک دید. یادم هست هر یک ماه یا کمتر یه نمایشگاه از کالای ایران در سعودی بود، میلیون‌ها دلار پول نصیب ایران شد، چون عاشق کالای ایران بودن، از فرش و غیره و پسته و همه چی گرفته. آقای نوری شاهرودی رو بعد از سالها دیدم در این تصویر. ایشون سفیر ایران در سعودی بود و نسبی هم با آقای رفسنجانی یک ارتباطی پیدا کرده، سببی ارتباطی یافتن از طریق فرزندان و اینا. آقای نوری شاهرودی بعدن شد مشاور آقای رفسنجانی در همون تشکیلاتشون رو، مجمع تشخیص و مرکز پژوهش‌های استراتژی. آدم بسیار خوبی بود، آدم معتدل و ملایم مسلکی بود. آدمای شاهرودی همشون خوبن. از شازده عزادی رو در نظر بگیریم و زنده یاد عبدالهادی آقایان و همه اینا آدمای نازنینی بودن، آدمای معتدل و خوب. توی خبرایی که داشتم می‌خوندم، البته میگم اینو بگم، امیدوارم آقای جواد ظریف در سفر به روسیه این نکته رو متذکر بشه که این تقسیم ناعادلانه رو ملت ایران قبول نخواهد کرد. زیباتر آنچه مانده ز بابا از آن تو، بعد ای برادر از من و اعلا از آن تو. این گفتش که از کف خانه تا به لب بام از آن من، از بام خانه تا به ثریا از آن. این چه کاسه دیزی حریص و حلوا از آن من، آن گربه مصاحب بابا از آن تو. اینا هم اینجوری تقسیم کردن واقعا. 11.5% مال ما،
اون وقت ترکمنستان و آذربایجان و اینا از ما بیشتر بگیرن، قزاقستان بله بیشتر بگیره، خود روسا هم که دیگه ناو جنگی دارن و زیردریایی دارن و تشکیلات اونجا دارن و هر روزی که در اندیشه این باشن کاری که تو اوکراین دارن میکنن بخوان در اطراف هم انجام بدن، از این دریا میتونن بهره بسیار ببرن، از این دریاچه‌ای که دریا نام گرفته، بزرگترین دریاچه جهان. آقای جو بایدن معاون رئیس جمهوری آمریکا اعلام کرده که آمریکا هیچ وقت اشغال کریمه رو و پیوستنش رو به خاک روسیه به رسمیت نمیشناسه. خب نشناختی بعد چی کار میکنی؟ ولادیمیر خوب دیده که شما بیدندونی، شیرای بیدندونی که توان مقابله با پوتین رو ندارید. کندلیسا رایس سالها کار کرد، طرح نوشت، برنامه ریزی کرد، طرح فروپاشاندن اتحاد شوروی رو دقیق پیاده کرد، ولی متاسفانه غرب نتونست از این فرصت استفاده کنه که پایه های دیکتاتوری رو برای همیشه در شوروی متزلزل کنه، در شوروی سابق و روسیه فدرال فعلی نتونست، چون هول شدن، خیلی همچی شادمان شدن. داشتم برنامه دوست نازنین فهمیم سخن رو میدیدم که مسعود جدی خیلی خوب اجراش میکنه، همیشه این برنامه رو من با دقت میبینم و بعد دیدم در اونجا اشاره شده بود به اینکه دل آقای سردار مسعود خان دهنمکی گرفته، آزرده شده بعد از میلیاردهایی که به جیب زد، حالا گفته از سینما میخواد دست بکشه. وای ملت چقدر ناراحت باشین، ترنتینو میخواد بره کنار. بعد دیگه بگم بزرگترین کارگردانهای جهان اینا همشون دارن امروز از این که دهنمکی داره از سینما میره بیرون، این هم بازی البته، ناراحت و چقدر اینا مبتذل. اما تو این صحنه های فیلم برداریش چند نفر آسیب دیدن، چند نفر کشته شدن، خواست ادای جنگ رو دراره و حالا نمیدونم سراغ اینا میره این مجروحانی که هنوز آثار این بازی ها و ماجراجوی های بچگانه رو بر سینه و جان دارن، بر چشم دارن. بسیار تلخ و دردناک آدم وقتی میبینه که حالا از سینما صحبت کردم، یه قصه دیگری هم داریم، قصه حلاوت روح. بله حلاوت روح، یه خانم حیفا وحبی خواننده لبنانی خیلی بی پروا در اون نقشی رو بازی میکنه که خانم مونیکا بلوچی در فیلمی که مالیا که سالها پیش به روی اکران اومد، مالنا سالها پیش به روی اکران اومد، بله مالنا بود، اومد این اون فیلم رو بشتن کپی کردن. داستانش هم شنیدید، دو هفته در مصر رو اکران بود بعد کشتن پایین، ولی یه مقایسه اینجا شده بین این دوتا فیلم، ببینید چجوری کپی اینن انجام گرفته. خانم ایفا وحبی البته از خانم مونیکا بلوچی خیلی بیشتر بی‌پرواتره در عرضه کردن اندام خیش و قبلا هم همینجور بود، ترانه‌هایی که میخوند فقط بیشتر یک آه و ناله‌ای میکرد ولی بیشتر دوربین روی اندام ایشون بود. همسر یک مصری میلیونر شد، شوهرم سرمایه گذاری کرد این فیلمو ساخت و فیلمم جنجالی شد، الان تو بیروت رو اکرانه تو خیلی از شهرهای عربی، ولی در مصر البته هنوز اخوان المسلمین که آشوب و بعد تهدید کردن سینما رو آتیش میزنن، یه مش از این شیخا اومدن بیرون، دولت هم ناچار شد، آقای نخست وزیر دستور بده فیلم رو روی اکران بردارن. حالا سیسی که انتخاب شد، اوضاع که آرومتر شد، دوباره میارنشون. برای هر هنرمند عرب، خواننده، هنرپیشه، مصر براش مهمه. اگه تو مصر فروش کرد، چون اونجا 30 میلیون میرن سینما، اگه فیلمش اونجا فروش رفت، اگر کنسرتش، آهنگش، سیدیش طرفدار پیدا کرد، پس اوضاعش رو براست. حالا برای اینکه یه خود فضا هم عوض شه، این مقایسه رو ببینیم، بعدش دوباره میریم سراغ سیاست، سراغ مصر، سراغ عراق، افغانستان و دیگر نقاط و لبنان. لبنان که امروز جلسه ویژه پارلمانه که من ناچارم در برنامه فردا تفصیلاتشو بگم، ولی
دیروز دیدم خانم سریدا جعجع، همسر دکتر سمیر جعجع و که نماینده پارلمان هست، در رأس یک تیم از نیروهای لبنانی به دیدار اقطاب سیاست رفت. رفت آقای فؤاد سینیوره رئیس فراکسیون المستقبل رو و 14 مارس رو دید، رفت دیدن آقای امین جمیل، بعد رفت سراغ آقای میشل اون، با ایشون گفتگو کرد، بعد سراغ آقای جنبلات رفت. آقای جنبلات میخواد یه نامزدی بندازه وسط آقای هلو رو که بگه بله، نه این نه اون، نه جعجع و نه میشل اون. و این دور اول انتخابات البته به نتیجه نخواهد، فکر میکنم سمیر جعجع 53-54 تا رای بیاره، ولی اگر بخواد دور اول کسی رئیس جمهوری بشه باید 2/3 آرا رو داشته باشه. زیاد حرف زدم، بفرمایید خانم بلوچی و خانم وحبی. میگه اینا که اونی فوتوشاپ نیست، میگه فوتوشاپ نیست، این واقعیه. خلینا نشوف ببینیم. داستان اون فیلم اصلی عیناً کپی شده در مثال، با در نظر گرفتن شرایط که بانوی هست در محله که همه دنبالشن و او دل به یک کودک میبنده که عاشقش شده. این در همون فیلم خانم مونیکا بلوچی بود و همینطور در فیلم حیفا وحبی، و این در جامعه مصر به عنوان عبور از خطوط قرمز تلقی شده. و یادم از وقتی فیلم توپولی هم در ایران اومد، بعضیا ایراداتی گرفتن به بعضی از صحنه‌هاش، ولی به هر حال فیلم اومد، هم نگاه کردن با اون موسیقی دلنشین اسفند منفردزاده عزیز و کار بی نظیر دوستی که نماند رفت میرلوی. میرلوهی از بچه های بسیار بازوق بود و وقتی توپولی رو ساخت ایوونکی چه آرزوها داشت، شورش رو ساخت، اون رو ساخت، داستان موشا و آدم های جانشتاین بک. به هر روی برگردیم به اوضاع منطقه. در عراق خب به انتخابات خیلی داریم نزدیک میشیم. آقای مالکی اعلام کردن که به هیچ قیمتی انتخابات رو
به عقب نخواهند انداخت و لغوش نخواهند کرد، در حالی که خودش از اول دنبال این بازی بود. و همین مسئله انبار الان میگن به علت اینکه مردم که تو اونجا نیستن کجا باید رأی بدن. مسائلی الان در بعضی از استانها هست که شرایط رأی‌گیری رو خیلی مشکل میکنه. گروه های سیاسی عراقی همه نگران تقلبن و همه بر این باورن که آقای مالکی اگر بازی رو ببینید داره میبازه، با کمک سپاه پاسداران و حاج قاسم سلیمانی تقلب بزرگ انتخابات رو خواهد کرد. و دکتر عیاد علاوی تهدیدش کرد، گفت اگر تقلب بکنی و اگر بخوای بازی رو به دست انداز بیاندازی مطمئن باش ما واکنش نشون خواهیم داد. الان گروه های متعددی در عراق هستن که در انتخابات شرکت میکنن. در کردستان عراق هم خب سه حزب عمده، حزب دموکرات کردستان، اتحادیه میهنی و حرکت آقای گوران تغییر، اونا یا گوران حرکت آقای نوشیروان مصطفی تغییر هستند که به عنوان سه حزب اصلی هستند. البته اسلامی هم هستن، این جبهه اسلامی و از این گروه ها. و در عراق هم که کتل یا مجموعه های انتخاباتی الان اون سرشناسترینشون، خب یکی دولت قانونی که خود آقای مالکی هست و زیر چترش احمد چلپی و دار و دسترش، چقدر چلپی بی اعتبار شد. بعد گروه آقای حکیم هست که یه عده مؤتلف داره و گروه مقتدا سطح هست، احرار، که اونا هم یه عده همپیمان دارن. گروه دکتر عیاد علاوی هست، گروه آقای سالم مطلق هست که معاون نخست وزیره. این مطلق تلفظ میشه، اینجا تو ایران میبینم میگن سال مطلق، نه اینجوری نیست. و همینطور اسامه نجیفی رئیس پارلمان، که اینا همه قبلا با دکتر عیاد علاوی بودن. ولی دکتر عیاد علاوی آدم سکولاره، گفت این حزب اسلامی و این بساط رو من نمیخوام، من میخوام نماینده عراق باشم و عراقی ها، نمیخوام به خاطر که این شیعه است یا سنیه یا آشوریه یا نمیم کرده، نه، به خاطر اینکه عراقی هست و معتقد به سکولاریسم و جدایی دین از دولت هست. امیدوارم واقعا عراقی هم این کاری رو بکنید تو افغانستان. هر روز بیشتر من شاد میشم که میبینم دکتر عبدالله عبدالله داره میره جلو و بالا 44% آرا، و امیدواریم ما ببینیم بشنویم که دکتر عبدالله زد و انتخابات رو برد و مردم افغانستان بعد از این همه سالهای درد و رنج صاحب رئیس جمهوری شدن که در دنیا اعتبار داره، ارزش داره، یک آدم سیاسی به معنای واقعی کلمه هست و حقا براش آرزوی پیروزی میکنم. و چون میدونم حضور او در افغانستان، الان گفتن که اعلام نتایج ابتدایی انتخابات 2 روز به تأخیر افتاده. چرا؟ نگران میشه آدم، زود نگران میشه. دفعه گذشته هم این کار کردن و امیدوارم که به هر حال خیلی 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 نگران کننده است. 2 روز چرا تأخیر انداخت؟ به هر روی گفتم براتون که آقای هاشمی رفسنجانی دیداری که با سفیر سعودی داشتن، گفتن اون زمانی که ما بودیم قرار بود علما بشینن با همدیگه مشکلات حل بکنه. مشکلی وجود نداره، مشکلات سیاسی مذهبی نیست، مشکلی وجود. تعصب تعصب میاره. شما تلویزیون امام حسین میزنین، خب طبیعتا اون طرف هم یه جوابتونو میده. وقتی تو تلویزیون میاد میشه یه مردکی یکی از این قضاوینه و توهین میکنه به خلفا و به همسر پیامبر، از اون طرف هم میان جوابتونو میدن. تعصب رو پاک کنید از ذهناتون و مطمئن باشید مشکلی پیش نخواهد اومد. ببینید میخوام بگم بعضی هوشمندی‌ها چیه. اخوان المسلمین اردن اومدن یه چند تا از رهبراشون ریختن بیرون، یه در رو انداختن بیرون. تعبیر و تفسیری که آدم میتونه روی این بکنه، حالا اختلافات حزبی نه، این آدما معروف بودن به تندروی، معروف بودن به مواضعشون بیشتر نزدیک به القاعده است، اینا رو بیرون گذاشتن چون نخواستن سرنوشت اخوان المسلمین مصر نصیب اونا بشه. چند اتفاق دیگه هم در منطقه افتاد. یکی این که در لیبی میدونید که الان زیدان که رفت و بعدم
وزیر دفاع که شد نخست وزیر موقت، اونم جا زد و الان شورای ملی لیبی نشسته که 7 نفر نامزدن، از بیرون اونا 1 نفر رو انتخاب بکنه. لیبی نخست وزیر نداره، دولت نداره، و اگر مسیر به اینجوری بشه میشه فیلد استیت، کشور شکست خورده، دولت ناممکن، و همون چیزی که سومال هست. و وقت در شمال سومال بگم چه اتفاقای جالب میفته، در شمال سومال یک تیکه کوچیک هست به نام جمهوری پوینت، جمهوری شمال سودان. از روز اول حسابش رو جدا کرد، آرام از کردستان عراق، آبادانی و کار میشه و زندگی میشه و حکومتی داره و مردم هم آزادانه زندگی میکنن و گرفتار این مصائب و مشکلات نیستن. این هوشمندی آدم هاست که چجوری انتخاب میکنن. روزی که مردم عراق بعد از سرنگونی صدام حسین حواسشون نبود، رفتن زیر علم آخوندا سینه زدن، این آخوندهای سنی و شیعه فرقی نمیکنه، رفتن سینه زدن، نتیجهش هم این میشه. تعصب دو طرفه بازی رو میکشونه به کشتار و رویارویی و ویرانی، چیزی که امروز در سوریه شاهدش هستی. در سوریه اوضاع بسیار بده، دوباره تکرار این که بشار مواد شیمیایی به کار برده این چیز ساده ای نیست، و حتی امریکا اقرار میکنه، آقای فرانسوا هولان میگه ما میدونیم این کار کرده. فیلمی هم داریم به نظرم نگاش کنیم که خیلی تلخه، خیلی دردناکه، این رژیم جنایتکار دوباره بیاد مواد شیمیایی بر سر مردمش بریسه. آقای خامنه‌ای هم دعا کنه، اسد البته پولم میده، اصلا هم میده دعا. حيث استهدفت طائرات النظام قرية تلمنس في ريف إدلب مخلفة مئات الإصابات وحالات الاختناق حسب مصادر المعارضة. النظام نفذ عملية قذرة جدا جدا، استخدم البراميل المتفجرة المليئة بالغازات السامة على قرية تلمنس. در ناكي ميجي در در نزيك إدلب 4 تعظيم بشكه ها انداختن که توش گاز های سمی هم بوده، و همینطور با هواپیما بمباران کرد. قدمت واشنگتن تاکیدا حول ضلوع النظام باستخدام هذا النوع من الاسلحه. واشنگتن قالت ان لديها مؤشرات بان ماده كيميائيه صناعيه سامه قد تكون على الارجح ماده الكلور قد استخدمت هذا الشهر في مناطق مثل بلده كفرزيتا بريف حماه التي تسيطر عليها المعارضه، مؤكده انها تعمل مع شركائها لتبيان الوقائع على الارض، وأنها تأخذ على محمل الجد كل المزاعم باستخدام المواد الكيميائية في النزاع. لدينا دلائل على استخدام مادة كيميائية صناعية سامة في سوريا خلال هذا الشهر، وهي على الأغلب مادة الكلور. نتحدث الآن عن المزاعم بأن الحكومة هي. سخنگوی آمریکایی میگه ما مدارکی داریم و اطلاعاتی داریم که سوریا از مواد شیمیایی استفاده کردند. هلند هم که قبلا فرانسوا هولاند گفته بود و گفتن ما تصمیمی خواهیم گرفت، نمیدونم چه تصمیمی. اون زمان که 1500 نفر کشته شدن، آمریکا قرار بود سوریه رو تنبیه کنه. بی‌همتی آقای اوباما باعث شد پوتین یه کلاه گنده سرش بذاره و آقای لاوروف بیاد آقا سلاح‌های شیمیایی سوریه تسلیم می‌کنین، که بهتره که تسلیم بکنه. اما اون 1500 بچه‌ای که کودک و زن و مردی که قربانی سلاح شیمیایی شدن، اونا چی؟ صدام حسین تا آخر عمرش و نوادگانش و بازماندگانش برای همیشه به خاطر جنایت حلبچه بخشوده نخواهد شد. چطور بشار اسد میتونه این جنایت رو بکنه و هیچ چی نگه؟ و سید علی خامنه‌ای که خود رو ولی امر مسلمانان جهان میدونه به به و چهچه هم بگه و برای آقای بشار اسد 1 میلیارد دستخوش بفرسته؟ بسیار دردناکه، بسیار آزرده میشم من وقتی اینو میبینم، چون نفرتی که علیه کشور ما در منطقه ایجاد شده تکان دهنده است. الان مخالفان سوری کجا میرن؟ میرن عربستان. نگاه کنید آقای جربا پشت رفته با ولیعت سعودی ملاقات میکنه، میره قطر، میرن به امارات، میرن امریکا، میرن فرانسه. اینا رو به عنوان دوست دارن، جمهوری ولایت فقیه به عنوان دشمن، دشمن واقعی ملت سوریه که داره ماشین جنگی اسد رو
خوراک بهش میده، بنزین میده، پول میده، اسلحه میده. حاج قاسم سلیمانی هم اونجا فرماندهی میکنه که چجوری بهتر آدم بکشی. دکتر احمد فتفت به من میگفت، میگفت یکی از کارهایی که میکنن نوع کشتن و شکنجه رو به رژیمی که خودش شکنجهگر منطقه است اینا هم یاد میدن، کارهایی که تو زنداناشون میکردن دیگه. دکتر بهبانی مینویسه که منو میبستن، یه مرد محترم، یک دانشمند، یک عالم رو به تخت میبستن، بازجوی من میومد، یک دوره وردی هم میخون، بعد شلاقو که میزد میگفت یا فاطمه زهرا قبول کن. همین کار کردن توی کوی دانشگاه، مگه غیر از این کردن؟ از بالا مینداختن یا علی قبول کن یا فاطمه زهرا قبول کن. سینه فروهرها رو که شکافتن، گلوشون رو که بریدن، گلوی زندیات دکتر بختیار رو که بریدن، گردن دکتر برومند رو که شکافتن، دکتر قاسملو رو کشتن، دکتر شرفکندی رو کشتن. اون موقع اینا همین حرفا رو میزدن. مختاری رو گردنش رو شکستن، دو تا مسئول حراست گورستان بهشت زهرا آمدن و گردن مختاری رو شکوندن. اون موقع میگفتن یا فاطمه زهرا قبول کن به نام تو. این اوباشیرم که فرستادن سوریه، ظاهرا فرستادن مزار حضرت زینب رو پاسداری کنه، انگار مزار حضرت زینب در خطر بود، اما هزاران سوری کشته شدن مهم نبود. این کرامت و دین اهالی ولایت فقیه. ایران سربلند، ایرانی سرفراز، پرچم زیبای سرنگ شیر و خورشید نشان هماره برافراشته بود. علیرضا نوری‌زاده، تا فردا همه شما عزیزانم را به پروردگار عاشق می سپارم.